سلام به شما همراهای همیشگی. من مستر واکرم و خوش اومدید به پیاده روی مجازی دیگه. قبل از هر چیز خیلی ممنونم که کانال ما رو سابسکرایب کردید و ما رو مثل همیشه حمایت میکنید. ما امشب اومدیم شهرک دولت‌آباد که در جنوب شرقی تهران هستش. شهرک دولت‌آباد 3 فلکه و یک میدان بزرگ به نام میدان دولت‌آباد داره که ما امشب اومدیم فلکه سوم دولت‌آباد رو به خاطر مغازه‌های زیادی که داره و شلوغی خیلی زیادی که داره به شما نشون میدیم. اگر جایی رو دوست دارید که براتون فیلم بگیریم همین الان برامون کامنت کنید. امیدوارم از این ویدیو خوشتون بیاد. با من همراه باشید.
به چرا سنگکی‌ها رو دیدم. ما که پوری شدن. ولی پسرم هم یه چند اینا؟
carretterino. صادقه